بسم الله الرحمن الرحیم. خدمت همه دوستان سلام عرض می کنم. یکی از موضوعاتی که اخیراً خیلی مورد بحث قرار میگیره ارتباط این پدیده کرونا به عنوان یک بیماری، به عنوان یک بلای عمومی، به عنوان یک پدیده جهانی با ظهور هست. خب ما به عنوان کسانی که منتظر فرج هستیم همیشه علائم ظهور رو پیگیری میکنیم و دوست داریم مژده‌هایی برای فرج هرچه سریعتر حضرت به ما برسه، در این حالی که میدونیم حوادث تلخی قبل از ظهور رخ خواهد داد و باید با اون حوادث تلخ مقابله کنیم، در مقابلش مقاومت کنیم و اقدامات لازم رو که وظیفمون هست تو اون شرایط انجام بدیم. خب آیا واقعا پدیده‌ای مثل کرونا که یک بیماری و بلا هست در واقع و از طرف دیگه موجب تحول عجیب و غریب در رفتار، سبک زندگی، معیشت مردم شده در اکثر نقاط جهان، ارتباط این پدیده با ظهور حضرت حجت صلوات الله علیه چگونه است؟ بعضیا خیلی اصرار دارن که این رو به عنوان یک علامت از علامت‌های ذکر شده اعلام بکنن. نه، چنین چیزی صحیح نیست. البته در مقدمات ظهور بیماری‌های فراگیر که موجب فوت خیلی ها هم میشه ذکر شده، ولی هیچ نشانه روشن و مشخصی برای تطبیق ما نداریم. اصراری هم نباید داشته باشیم برای اینکه علائمی که در روایات ذکر شده رو احیانا با همه پیچیدگی هایی که دارن بخوایم دقیقاً تطبیق بدیم با وضع کنونی و همین بیماری کرونا. بعضی هم اصرار دارن که بگن نه، هیچ ربطی بین کرونا و ظهور وجود نداره. من در این باره میخوام بیشتر صحبت بکنم. چرا ما باید اصرار داشته باشیم که بگیم هیچ ربطی بین کرونا و ظهور وجود نداره؟ میخوام عرض بکنم در مقام تحلیل شاید بشه این حرف رو زد. تمام حوادث عالم مخصوصا در زمانی که ما هستیم با ظهور یه ارتباطی دارن. از روز اول بعثت پیامبر اکرم با ظهور ارتباط داشته، وقتی که میفرماید لیظهره علی الدین کله. چطور حوادث ما در این زمانی که احتمالاً آخر الزمان باشه ارتباط نداشته باشه با ظهور؟ تمام ائمه هدی علیهم السلام معمولاً درباره پدیده‌های قبل از ظهور و آزمایش‌های سخت قبل از ظهور سخن گفتن. حتی روند رسالت ائمه هدی علیهم السلام همه به نوعی با غیبت و ظهور مرتبط بوده. از اون زمانی که امام صادق علیه السلام شاگرد تربیت میکردن پیشبینی دوران غیبت رو میکردن تا وقتی که بعد از ایشون ائمه هدی علیهم السلام نوابی رو در سرزمین‌های مختلف میان محبینشون به صورت‌های مستقیم و غیر مستقیم معرفی کردن، خب مقدمه سازی برای غیبت و به تبع برای ظهور بوده. همه حوادث، انقلاب ما مگه مقدمه برای ظهور نبوده؟ مگه ارتباط با ظهور نداره؟ این که دیگه از مسلمات فرمایشات حضرت امام هست. دفاع مقدس فلسفهش چیزی جز آماده کردن ما برای مقدمه سازی برای ظهور نبوده و نیست و آثار دفاع مقدس رو دیدیم. دفاعی که در مقابل تروریست‌های منطقه‌ای صورت گرفت، اینها همه برای آماده شدن نیرو عده و عده برای فرج میتونه به حساب بیاد. ما هیچ وقت نباید حوادث و پدیده‌های فراگیر رو، خصوصا اونهایی که جنبه ابتلا دارن و میتونن تأثیرگذاری‌های عمیق داشته باشن، بدون ارتباط با ظهور بدونیم. منتها نه به عنوان علامت خاص، بلکه به عنوان اموری که میتونن مقدمه ساز بشن. و کرونا یکی از همین امور هست. کرونا اولا نشون داد که بشر این قدرت رو نداره برای اینکه بتونه به سادگی با یک ویروس مقابله کنه. زندگی ها همه تحت تاثیرش قرار گرفتن و اخبار جهانی همه تحت تاثیرش قرار گرفتن.
ثانیاً نشون داد که تحول ایجاد کردن در عالم توسط تدبیر الهی، توسط مشیت خدا با ابتلاعات مختلف کاری برای خداوند متعال نداره. در عرض 1-2 ماه وضع عالم رو شما میبینید این ویروس دگرگون کرد. حالا البته در مورد این ویروس که دستساز بشر هست یا نه میشه جداگانه صحبت کرد. اگر دستساز بشر باشه خب دیگه معلومه ظلمی از این بالاتر برای فضای عمومی جهان، برای همه بشریت چی میتونه باشه؟ اگر دستساز بشر بوده و از دستشون در رفته این در واقع نتایج، باز علامت ضعف بشر برای اداره خودش هست. اگر دستساز بشر بوده و عمدن خواستن مسنها رو به نفع شرکت‌های بیمه‌های بزرگ یا کارتل‌ها و تراست‌ها و نظام سرمایه‌داری مثلا از بین ببرن، باز این هم یه جور ظلم فراگیر هست. اگر دستساز بشر باشه پس به هر نحو بهش نگاه بکنیم، چه نقشه برای بعضی از کشورها کشیده باشن و از دستشون در رفته باشه، چه نه اصلا قصدشون همین بوده، یا به هر حال این میتونه به عنوان یکی از مصادیق ظلم، همون ظلمی که فراگیر میشه و قبل از ظهور عالم رو میگیره تا ظهور رخ بده تلقی بشه. اگر دستساز بشر نبوده، واقعا به طور طبیعی اتفاق افتاده که البته اینجوری که در بررسی ها میگن احتمالش کمه، ولی در این حال باز نشون میده که بشر علم لازم رو نداره و دچار جهل و امام زمان ارواحنا الله الفدا فقط برای آوردن عدالت ظهور نخواهند کرد، بلکه برای آوردن علم هم ظهور خواهند کرد. علم پس از ظهور تحول شگرفی پیدا خواهد کرد طبق روایات و یک دامنه بسیار گسترده‌ای پیدا میکنه. بعید نیست قبل از ظهور انسان دائما به جهل خودش پی ببره تا خود این آمادگی رو در انسان‌ها ایجاد بکنه برای اینکه عالم آل محمد صلوات الله علیهم اجمعین ظهور بفرماید و جهان رو پر از روشنایی و دانش بکنن. ما البته در گفتگوهامون معمولا از عدالت امام زمان علیه ظلم صحبت میکنیم، ولی خیلی خوبه در همین ایام از علم امام زمان ارواحنا الله الفدا، از علمی که خواهند آورد، از جهانی که پر از علم خواهند کرد علیه جهل بیشتر صحبت بکنیم. این هم در روایات مطرحه. البته باید اول ظلم برطرف بشه تا علم مستقر بشه، نشر پیدا بکنه و گسترش پیدا بکنه بین انسان ها. ولی به هر حال این کرونا داره نشون میده ضعف بشر رو در اداره زندگی خودش و کشورهایی که به اصطلاح بهشون میگفتن کشورهای پیشرفته به شدت دارن دچار چالش میشن. به هر نحوه این ویروس تولید و توزیع شده باشه، به هر حال این ضعف رو داره نشون میده و چه ظلم باشه چه جهل که الان ما درگیرش شدیم، اینها باید ما رو بیشتر متوجه ظهور حضرت بکنه و کاملا نشون میده که ما باید متوجه به پروردگار عالم بشیم، تمنا بکنیم تا هر عاملی که میشه مثل دعا که برترین عوامل هست برای تعجیل در فرج به کار بگیریم انشاءالله تا فرج موفور و سرور مولامون درش تعجیل بشه. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.